سرکرداتی هفبشا ایکتی و گوران بریاره ده گل اندام فراکسیونا پارتین خو لجواتا نینرین عراق کن ببن و چوانیا کارکرنوان و زفرین بو پارلمان عراقی و بحث بکن. افرو لدمجمر پنجی اواری لمکتب سیاسی ایکتیان اجتماعی کردستانی لسلیمانیه به پشکداریا اندامن ایکتی و گوران لبغداد هیت انجام داد. آرس عبدالله جگری سروک فراکسیونا ایکتیان اجتماعی کردستان لپارلمان عراق را گهاند. کمبونا ما ده بحثا چوانیا بگ و کارکرنه لبغداد و خستنا ارکن هفپشکن ایکتی و گوران هیتا کرن. و هر وسط ده بحثاوی روشجی هیتا کرن کنوکه لبغداد هیا. و چوانیا حلوی سوارگتون و رخصنا برنامه آنو ده خوب و دهات هفپشک برهف کین. لپارلمان عراقی ایکتیان اجتماعی کردستان خدانا 22 کرسیانا و بزا و گورانجی نه کرسی بدز و ایناینا. ولدم بوریدا گوران اکج اندام خوش پارلمان دیر کر لومانو که گوران خدانا 8 کرسیانا. ولدی فرکفتنا درانورا ایکتی و گوران دا. او دو پارته پیگیریم به درست کردن هفت پیمانیتیه که جبو فراکسیونا خول پارلمان کردستان و پارلمان عراقی و جواتا پارلزگان و بو هر حلوسته که سیاسی و یاسایی. آرس عبدالله گورجی لیدم اینو که عمل دستپیکاره که نو ما پیروک آماده کردیه داکو بخینه برسینگ سرکرداتی هفت پشک دا. و پشتی دانستاندن ده کمبونه دا بریار دل سر هیت دان و اوری کفتنامه جی جه 11 پشکو 25 مادام پیک هاتینه و تی دا لنرین هفش سبارت پرسن تایبتن به پارتان و نافخواه احرما کردستانی و عراقی و دوره جلای سیاسی آبوری و هاتینه دیار کرن. هفدم کاوا محمد اندام فراکسیونا گوران لی پارلمان عراق را گهاند. کمبونمه دیل دور روشانو که عراقی و ائتلافی کو بریاره بهتا پیکیدانو برنامه هر دو فراکسیونان کل دهاتی لعراقی کال سر بهتا کرن دهت انجام دان. نافبری دیارجی کر که ده کمبون دا لجنا هفشک هیتا درست کرن.